عامر، امروز سالگرد ازدواجمون بود. مبارک باشه. تو امروز هم فراموش کردی؟ سونیا، من قبلا هم بهت گفتم که از این کارا خوشم نمیاد. هر سال با جشن گرفتنش مثلا چی به دست میاریم ها؟ و آدم اگه از این چیزای کوچیک خوشحال بشه چی؟ آره، از من که تو اصلا خوشحال نیستی نه؟ میدونی چیه؟ اینجور خونه، اینجور راحتی و آرامش، مردم در حسرتشن. من این چیزا رو نه، بلکه توجه تو، محبت تو میخوام. و من از تو بچه میخوام که تو نمیتونی بهم بدی. اگه خدا تو تقدیرم مادر شدن رو ننوشته، پس من چطور میتونم خوشحالت کنم؟ آره، پس از منم توقع نداشته باش خوشحالت کنم که نمیتونم کنم. تو تجارت ماشین تو داری نه؟ هر جایی که دلت خواست میتونی بری و بیای. شده مانعت بشم؟ اون کاری که بتونم انجام بدم و انجام میدم سونیا. الکی دروغ نگو. تو کارم رضایت تو همیشه اولویت بوده، اما تو کار تو رضایت من اولویت نیست. من میخوام بخوابم، خیلی خوابم میاد. شبانه اون عیاشیایی که میکنی و با کسایی که میری و من خوب میدونم. اگه میتونی خواب بتون، برام مهم نیست. برای من هیچ فرقی نداره. بفرما بشین. ماشین با کیفیت و با سرعت درجه 1. چشم بسته میتونی بگیریش. ماشین که خیلی خوبه، قیمتشو به هم بگو. قیمت. خب این BMW ما مدل 2004 با رنگ مشکی با سرعت درجه 1 توی بازار به قیمت 27 لگ روپیه و برای شما با 2 لگ تخفیف میشه فقط 25 لگ روپیه. من نمیدونم چرا هر بار این کارو میکنی؟ هر بار به خودت ضرر میزنی. از دیگران هم میتونم سود بگیرم، ولی من دوستامو به کار و بار و پول بیشتر ترجیح میدم. چرا به خودت ضرر میزنی؟ من ضرر نمی کنم. مطمئن باش به همون قیمتی که ماشینو میخرم برای تو همون قیمتو میفروشم. درسته، اما صادقانه بگم خیلی ممنونم. تو واقعا دوست خوبی هستی. ممنونم. از این حرفا نزن. راستش من میخواستم بگم که اون چیزی که اون روز بهت گفتم، از اون حرفم ناراحت نشو. من منظور بدی از اون حرفم نداشتم. من میرم، خیلی دیرم شده. فردا میام دنبال ماشین. فعلا. مراقب خودت باش. دیوونه، مگه به تو ماشین با ضرر میفروشن؟ راستش تو بدون چونه زنی با مشتری فروش نمی کنی. پس چرا به خاطر این خوشگله به خودت ضرر میزنی؟ بشین بهت بگم. حالا بگو. موضوع اینه که دوست من به خاطر منفعت آینده یه زیانهای کوچیک باید متحمل بشی، نه؟ یه تجارت بده بستونه دیگه. تو بگو چطور اومدی؟ زنت بر علیهت شکایت کرد. داداش گلم، تو اون مملکتی که علیه سیاستمدارها شکایت درج میشه، اونجا یه شکایتم علیه من چه اشکالی داره ها؟
خب با جزئیات بگو. این بار اومده چی گفته؟